سلام به همگی و خیلی خوش اومدید. تا حالا به این فکر کردید که مغز شما یه حالت پنهان و فوق‌العاده قدرتمند داره؟ یه جور حالت خدا که اگه فعال بشه میتونه شما رو به نسخه‌ای از خودتون تبدیل کنه که دیگه هیچ محدودیتی رو نمیشناسه. امروز قراره با هم سفری کنیم به اعماق مغز و این دکمه مخفی رو پیدا کنیم. نه، این فقط یه سوال فانتازی یا علمی تخیلی نیست. واقعا تصور کنید یک روز از خواب بیدار میشید و میفهمید که دیگه فقط یه آدم معمولی نیستید که اتفاقات براش میفته، بلکه قدرتی دارید که میتونید واقعیت زندگی خودتون رو شکل بدید. بیاین ببینیم چطور میشه واقعا به این حالت رسید. خب، قبل از هر چیز بیاین یه تصور غلط خیلی قدیمی رو برای همیشه کنار بذاریم. اون حرف معروف که میگه ما فقط از 10% مغزمون استفاده میکنیم رو شنیدید؟ خب، اون رو کاملا فراموش کنید. حقیقت علمی اینه که ما از تقریبا تمام بخشای مغزمون استفاده میکنیم. کلید اصلی اینجاست. ما به ندرت اونها رو در یک هماهنگی کامل و بی‌نقص به کار میگیریم. پس هدف ما باز کردن قفل یک بخش استفاده نشده نیست، بلکه رسیدن به یک هارمونی و کارایی 100%. خیلی خوب، حالا بریم سراغ قسمت جذابش. اینکه وقتی مغز با 100% ظرفیت کار میکنه واقعا چه حسی داره و علم پشت این قضیه چیه؟ وقتی مغز شما توی اوج عملکرد خودش قرار میگیره یه سری اتفاقات شگفت انگیز میفته. فعال شدن این حالت 3 نشونه خیلی قدرتمند داره. اول، همزمانی‌های سریع و عجیب. انگار کائنات دست به دست هم میدن تا هر چی شما میخواید رو براتون فراهم کنن. دوم، شما دیگه فقط تماشاگر زندگی نیستید، بلکه عمیقاً حس میکنید که خالق واقعیت خودتون هستید. و سوم، به یک آرامش درونی مطلق میرسید. یعنی مهم نیست بیرون چه طوفانی بپاس، شما در مرکز این طوفان آروم و متمرکز هستید. حالا یه سوال خیلی مهم پیش میاد. اگه این حالت انقدر فوق‌العاده است، چرا ما همیشه توش نیستیم؟ جواب توی خود طراحی هوشمندانه مغزمونه. مغز ما یه سیستم کنترل انرژی داخلی داره، یه جور ترمز که کارش اینه که از مصرف بیش از حد انرژی جلوگیری کنه. فقط به این عدد فکر کنید. 20%. مغز شما حتی وقتی هیچ کاری نمی کنید و فقط روی مبل نشستید، به تنهایی حدود 1/5 کل انرژی بدنتون رو مصرف میکنه. حالا تصور کنید اگه قرار بود دائما با تمام ظرفیتش کار کنه چه فشاری به بدن می اومد. برای همینه که مغز خودش رو هوشمندانه محدود میکنه. اما خبر خوب اینجاست. مغز شما مثل یه تیکه سنگ ثابت و غیر قابل تغییر نیست. به لطف یه پدیده شگفت‌انگیز به اسم نوروپلاستیسیتی یا همون انعطاف پذیری عصبی، مغز ما این توانایی رو داره که با ساختن مسیرهای جدید خودش رو از نو سیمکشی و بازطراحی کنه. این اصل علمی کلید تمام این ماجراست. خیلی خوب، حالا که با اصول علمی آشنا شدیم، وقتش آستین‌ها رو بالا بزنیم و بریم سراغ بخش عملی. توی این بخش می‌خوایم یه سری تکنیک‌های کاربردی رو با هم یاد بگیریم که مستقیما ذهن و آگاهی ما رو برای رسیدن به این حالت آماده می‌کنن. فکر کنید مغزتون یه رادیویی که میتونه روی موج‌های مختلف تنظیم بشه، از موج دلتا که مال خواب عمیقه گرفته تا موج گاما که برای اون لحظه‌های آهان و تمرکز فوق‌العاده است. هنر اصلی اینه که یاد بگیریم چطور آگاهانه پیچ این رادیو رو بچرخونیم و برای هر کاری مغزمون رو روی بهترین فرکانس تنظیم کنیم. اولین تکنیک یه چیز ساده ولی به شدت قدرتمنده، تنفس جعبه‌ای. این روش انقدر موثره که حتی نیروهای ویژه ارتش و ورزشکارای حرفه‌ای هم ازش استفاده میکنن. خیلی هم ساده است. 4 ثانیه دم، 4 ثانیه نفس رو حبس کنید، 4 ثانیه بازدم و دوباره 4 ثانیه حبس. همین. فقط 2-3 دقیقه از این تمرین میتونه مغزتون رو صاف ببره روی موج آلفا. یعنی هم آروم هستید و هم برای تمرکز آماده. یه تکنیک جالب دیگه برای هک کردن حالت مغز بازی با دیده مونه. اگه تمرکز لیزری میخواید، یعنی حالت گاما، کافیه برای 1 دقیقه فقط به یه نقطه ثابت روی دیوار زل بزنید. این کار مغز رو برای فوکوس شدید آماده میکنه. برعکس، برای رسیدن به آرامش و حالت آلفا، نگاهتون رو رها کنید و اجازه بدید همه چیز رو به صورت محیطی و بدون تمرکز روی یک نقطه ببینید.
مغز ما یه جورایی ترمز ایمنی داخلی داره. وقتی حس میکنه دارید زیادی به خودتون فشار میارید، سیگنال خستگی یا درد میفرسته تا شما رو متوقف کنه. این ترمز برای محافظت از ما طراحی شده، ولی مشکل اینجاست که اغلب خیلی زودتر از رسیدن به توانایی واقعیمون فعال میشه و ما رو عقب نگه میداره. پس کلید اصلی اینه که یاد بگیریم این ترمز رو به آرومی شل کنیم. چطوری؟ با تمرین‌های کنترل شده. مثلا سعی کنید یه مسئله پیچیده رو همزمان با راه رفتن روی تردمیل حل کنید، یا یه مهارت حرکتی مثل هنرهای رزمی رو با موسیقی ریتمیک تمرین کنید. این کارها به مغز یاد میدن که فشار بیشتری رو مدیریت کنه و محدودیتاش رو گسترش بده. خب، ارتقای ذهن بدون حمایت یه بدن قوی ممکن نیست. ذهن مثل موتوره و بدن سوختش. حالا میرسیم به بخش دوم جعبه ابزارمون، یعنی تکنیکای فیزیکی و بیوشیمیایی که به مغز شما سوخت لازم برای رسیدن به اوج عملکرد رو میرسونن. مغز ما مثل یه ماشین هیبریدیه. دو نوع سوخت داره. سوخت اصلیش معمولاً گلوکوزه که از کربوهیدرات ها میاد. انرژی سریع و فوری میده، ولی میتونه باعث افت ناگهانی هم بشه. اما مغز میتونه از کتون ها هم استفاده کنه که از چربی ها ساخته میشن و انرژی پایدارتر و کارآمدتری رو فراهم میکنن. یاد گرفتن استفاده از هر دو سوخت کلید داشتن انرژی یک نواخت و تمرکز طولانی مدته. مغز ما رو مثل یه شهر بزرگ پر از جاده تصور کنید. بعضی از این جاده ها اتوبان های شلوغ و پرنور هستن، ولی کلی هم مسیر خاکی و کم استفاده یا حتی کاملا خاموش وجود داره. این مسیرهای خفته دقیقاً همون پتانسیل های استفاده نشده مغز ما هستن. حالا چطور میتونیم این جاده های خاکی رو فعال کنیم؟ باید مغز رو به چالش بکشیم. یه ساز موسیقی جدید یاد بگیرید. سعی کنید با دست غیر تخصصیتون ورزش کنید. یا یه مهارتی رو یاد بگیرید که کاملاً خارج از منطقه امن شماست. این کارها مغز رو مجبور میکنن تا اتصالات جدید بسازه و ظرفیت پردازشش رو چند برابر کنه. یادتون باشه هیچ هک مغزی بدون خواب با کیفیت جواب نمیده. اما نکته مهم فقط تعداد ساعت خواب نیست، بلکه زمانبندی بیدار شدنه. خواب ما توی چرخه‌های 90 دقیقه‌ای اتفاق میفته. کلید اصلی اینه که در انتهای یکی از این چرخه‌ها بیدار بشید، نه وسطش. این کار ساده به تنهایی میتونه عملکرد مغز شما رو به شکل چشمگیری بهتر کنه. خب، ما ابزارها رو با هم بررسی کردیم، اما حالا باید به یه سوال خیلی مهمتر جواب بدیم. چرا؟ با این قدرت جدید یه مسئولیت بزرگ هم به همراهش میاد. این فقط در مورد قوی‌تر شدن نیست، بلکه در مورد اینه که چطور از این قدرت استفاده میکنیم. این نکته اخلاقی کلید ماجراست. این توانایی‌ها باید برای رشد شخصی و خلق ارزش استفاده بشن، نه برای فریب دادن، تسلط بر دیگران یا آسیب رسوندن. قدرت واقعی زمانی آشکار میشه که با نیت خوب همراه باشه. هدف اینه که نسخه پیشرفته‌تری از خودتون باشید، نه یه ماشین بی احساس. پس حالا این جعبه ابزار در اختیار شماست. شما میتونید آگاهانه امواج مغزتون رو کنترل کنید، بهش سوخت بهتری برسونید و مسیرهای جدیدی توش فعال کنید. سوال اینه که شما چطور انتخاب میکنید که از این قدرت برای ارتقای واقعیت خودتون استفاده کنید. خیلی ممنونم که تا انتهای این بررسی با من همراه بودید. اگر از این مطالب لذت بردید، حتما با اشتراک گذاری و لایک کردن از ما حمایت کنید تا بتونیم تحلیل‌های بیشتری مثل این براتون آماده کنیم. خیلی دوست دارم توی کامنت‌ها برام بنویسید شما کدوم یکی از این تکنیک‌ها رو اول از همه امتحان می‌کنید.